سلام و درود به کاربرای خوب مجموعه حساب تویو. من بهنام رجبی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی و این جلسه ما در قسمت 8 از فصل 6 در این بخش از فصل خودمون هستیم. موضوع این جلسه ساختار شرکت‌های پیمانکاریه، مثل جلسات گذشته که ساختار شرکت‌های خدماتی، بازرگانی و تولیدی رو بررسی کردیم. نوبت رسیده این جلسه به ساختار شرکت‌های پیمانکاری. بعد از این جلسه هم که قراره باز مطابق جلسات گذشته کدینگ شرکت‌های پیمانکاری رو در قسمت بعدی بررسی کنیم. تعریفی خلاصه از شرکت‌های پیمانکاری: به شرکت‌هایی گفته میشه که در یک قرارداد مشخص با مبلغ و تاریخ و مفاد مشخص کالا یا خدماتی را از طریق پیمانکار به کارفرما تحویل میدن. حالا شاید دقیقاً نشه اسمشو گذاشت، خدمات شاید بشه گذاشت، ولی کالا نمیتونیم بهش بگیم. شاید بگیم مثلا پروژه یا یه نتیجه کار دیگه، یه چیزی که در طی یه قرارداد بسته میشه و کار تحویل کارفرما میشه. شرکت‌های پیمانکاری انواع مختلفی دارن، مثلا تو حوزه عمران، ساخت و ساز ساختمان، سد، یا شرکت‌هایی که تو حوزه برنامه‌نویسی کار میکنن، تو حوزه پشتیبانی و خدمات پشتیبانی کار میکنن، تو حوزه مثلا خدمات مالی کار میکنن. اینا میتونن به نحوی شرکت‌های پیمانکاری محسوب بشن، چون در قالب قرارداد اکثر اینا کار میکنن، در قالب فاکتور فروش کار نمیکنن. با مشتریان خودشون در قالب یک قرارداد در یک مدت مشخص یک مفادی رو مشخص میکنن و اونا رو در قالب اون مفاد ارائه میدن به کارفرما و در ازای اون مبالغی رو از کارفرما دریافت میکنن. بچه شرکت‌های پیمانکاری تو حوزه‌های مختلفی همینطور که تو عکس‌ها دیدید فعال هستن، اما این حوزه‌ها نهاد ریاست جمهوری اومده یه آیین‌نامه داده، یا آیین‌نامه راهبردی، و فعالیت شرکت‌های پیمانکاری رو تقسیم بندی کرده. خودش گفته شرکت‌های پیمانکاری تو بخش ساختمان، راه و ترابری، بخش مربوط به صنعت و معدن، بخش تأسیسات و تجهیزات، کشاورزی، بحث آب، بحث درخت، مرمت آثار باستانی، کاوش‌های زمینی، ارتباطات، نفت و گاز، نیرو فعال هستن. اینا فعالیت‌هایی هستند که از طرف آیین‌نامه راهبردی نهاد ریاست جمهوری اومده دسته‌بندی شده. گفته شرکت‌های پیمانکاری در این بخشا هستن و این دسته‌بندی رو خواهند داشت. حالا نکته‌ای که وجود داره در رابطه با ساختارشونه. ساختار شرکت‌های پیمانکاری هم مثل شرکت‌های خدماتی و بازرگانی و تولیدی از واحد حسابداری شروع میشه. بعضی شرکت‌های پیمانکاری میتونن انبار هم داشته باشن. این مطابق حالا فعالیت و قراردادی که با مشتری است. بعضی جاها مثلا تو حوزه عمران تو قراردادشون می‌نویسن که مصالح از طرف کارفرما، یه جا می‌نویسن مصالح از طرف پیمانکار، یه جا هم مثلا تقسیم میکنن 50-50. خیلی اصلا همه چی توافقیه، اونجوری نیست روال ثابتی داشته باشه. ولی خب شرکت‌های پیمانکاری بسته به ماهیت کارشون میتونن انبار داشته باشن یا نداشته باشن. خزانه دارن و خب ما تو هر شرکتی فرقی نمیکنه کار بکنیم باید خزانه رو داریم. یه شخصی به اسم کارفرما میشه یکی از نقش‌های اصلی که برای این شرکت‌ها خیلی مهمه. میاد پیش این شرکت‌ها و درخواست میده بابت حالا دریافت یه خدماتی یا بستن یک عقد قرارداد در واقع. و عقد قرارداد توسط واحد حالا یا حسابداری یا امور قراردادی یا امور مدیریت یا دیگه بخش‌های مختلفی داره دیگه. شرکت پیمانکاری یه جور که نیستن. یه جا مثلا عقد قرارداد با مدیریت، یه جا با امور قرارداد، یه جا با واحد مالی. البته اکثرا واحد مالی نیستن. اینجا من شاید اگه یه دایره دیگه میکشیدم و مثلا مدیریت رو می آوردم که با کارفرما قرارداد می‌بنده خیلی بهتر و منطقی تر بود. ولی خب شما میگم یه روال ثابت هیچ وقت چه تو بحث پیمانکاری، چه تولیدی، چه بازرگانی، چه خدماتی تصور نکنید. من صرفا دارم یه شکل فرضی میکشم که ذهنتون رو کم کم بتونم پرورش بدم. عقد قرارداد انجام میشه، حالا با توجه به اون مفاد و
اون توافقاتی که کارفرما با پیمانکار انجام میده، پیمانکار با کارفرما انجام میده، مبالغی هم بر اساس همون قرارداد رد و بدل میشه. در نهایت اون شرکت پیمانکاری اقدام میکنه به اون پروژه، تو اون تاریخی که تو قرارداد قید شده میاد و پروژه رو شروع میکنه. اون پروژه ممکنه حالا بسته به اینکه چه اقدامی داره روش انجام میشه مواد اولیه مصرف کنه، از انبار مواد اولیه ارسال میشه براش، ممکنه که هزینه هایی داشته باشه، واحد خزانه شرکت هزینه ها رو پرداخت میکنه. در نهایت خب اون شرکت پیمانکاری وقتی داره اون پروژه رو انجام میده، یه سری افراد هم مستقر هستن اونجا، هزینه های حقوق دستمزدی دارن. شرکت پیمانکاری میاد اون هزینه هاشون رو ثبت میکنه و در نهایت این میشه پروسه شرکت پیمانکاری. حالا من چیزی که نکشیدم و براتون صرفاً شفاهی بهتون میگم اینه که یه سری چیزا هم رد و بدل میشه بین کارفرما و پیمانکار، بهش میگن صورت وضعیت و صورت هزینه. این بسته به ماهیت پروژه هم داره که مثلا مقطوع بسته میشه، درصد پیشرفت کار بسته میشه، ولی مثلا شرکت‌های پیمانکاری معمولا تایم به تایم اگه یه درصدی از پروژه رو به اتمام میرسونن، یه فرمیو برای کارفرما میفرستن. اسم اون فرم هست صورت وضعیت. صورت وضعیت چیه؟ میگه ما توافق کردیم مثلا پروژه در مورد گودبرداری 2000 متر زمینه. توافق کردیم برای 2000 متر زمین شما 2 میلیون از ما 2 میلیون به ما پرداخت میکنید. از این 2000 متر 500 مترش انجام شده. پس مطابق قرارداد مثلا 500,000 تومان از این مبلغ قرارداد به ما بزن. اون درخواستی که بابت یعنی یه اطلاعیه‌ای که بگه ما از تمامی قرارداد مثلا 25% رو انجام دادیم و مطالبه میکنیم هزینه‌ای رو، در قالب فرمی به اسم صورت وضعیت به کارفرما تحویل میشه. کارفرما معمولا تو شرکت پیمانکاری مهندس ناظری داره، یه ناظری داره به صورت کلی. اون صورت وضعیت رو که میبینه خب بعد پولشو بده، ولی همینجوری که نه، میگه خب اوکی بذار من بیام ببینم گودبرداری کردی یا نه. میاد یه چکی میکنه، اگه کار انجام شده باشه تایید میکنه و مبلغو پرداخت میکنه، اگه انجام نشده باشه میاد حالا جلسه میذارن با هم دیگه، قبولش نمیکنن صورت وضعیت رو، به هر دلیل دوباره میشینن صحبت میکنن و به نتیجه‌ای که باید میرسن. پس اون فرمه که از طرف پیمانکار به کارفرما بابت دریافت مبلغ و اطلاعیه‌ای که میگه من این موارد رو انجام دادم میره، اسمش از صورت وضعیت. یه سری چیزا هم هزینه‌های خود کارفرماه. ببینید من موسمو میارم تو تصویر، این بخشی که الان موسم داره میچرخه میشه هزینه‌های خود کارفرما، نه هزینه‌های خود پیمانکاره که اینا رو تو بخش مالی خودش در قالب صورت هزینه میزنه که بیاد حالا اون صورت وضعیتایی که یعنی پولایی که از کارفرما گرفته رو کنار هزینه‌هایی که خودش بابت اون پروژه داده قرار بده، در نهایت سود و زیانش رو به دست بیاره. این میشه خلاصه ای از فعالیت پیمانکاری که فعالیت تقریبا ساده ای هم نیست. یعنی پیاده سازیش تو حسابداری یه ذره پیچیده است، محاسباتش پیچیده است، بهای تمام شدهش نسبت به بازرگانی حداقل پیچیده است، نسبت به تولیدی هم به نظر من یه کوچولو پیچیده تر هست، چون یه ذره پراکندگی داره. مثلا تولیدی شاید چون متمرکزتره، ما خط تولید داریم، یه ذره همه چی درست‌تره. تو تولید ما حسابداری ساده‌تری داریم. یه چالشه که مثلا تو حسابداری‌های شرکت‌های پیمانکاری هست برای اینکه بتونن بهای تمام شده اون پروژه رو به دست بیارن، معمولا تو حقوق دستمزد خیلی اذیت میشن، چون ما تو حسابداری تولیدی اکثرا اینجوریه که یه نفر توی خط تولید کار میکنه، حقوقش هم مشخصه، میتونیم ساعت کارشو به دست بیاریم، بعدن فرمولاشو بدیم و بهای تمام شده رو حساب کنیم. ولی تو شرکت‌های پیمانکاری یه چیزی داریم اسم تسهیم هزینه، چون یه نفر شاید همزمان تو 3 تا پروژه کار کنه. حالا ما چجوری باید اینو به دست بیاریم که این یه نفر مثلا حقوقش پای کدوم پروژه است؟ در نهایت باید این حقوقش رو تسهیم کنیم به 3 تا پروژه به نسبتی که حالا اونجا داره کار میکنه. اینا حالا واردش نمیشم، صرفا میخوام یه توضیح خیلی کلی بدم که اون روال کلی کار دستتون بیاد و در آینده انشالله ما در یک دوره‌ای به نام دوره پیشرفته شرکت‌های پیمانکاری تمامی این مسائل بهتون آموزش میدیم. واحد حسابداری هم که مثل بقیه بخشا خب میاد اون بحث حقوق دستمزد، دارایی‌ها و امور قانونی و مالیاتی و بیمه رو انجام میده. به این بخش میگم واحد انبار، به بخش بعدی میگم واحد خزانه، به بخش وسط هم که میگم واحد حسابداری و همین. شرکت‌های پیمانکاری یه روال ببین من میخوام سادهش کنم براتون که درکش خیلی ساده تر بشه.
مگر میتونم کلی نمودار و کلی واحد براتون بکشم، ولی کلیت کار پیمانکاری همینه. حالا تو هر شرکتی بسته به بزرگی، بسته به ماهیت کاری که داره انجام میده، اینا ارتباط‌های یه ذره متفاوت تره دیگه. این هم بخش حسابداری پیمانکاری. امیدوارم که تونسته باشم مطالب رو به خوبی شما انتقال بدم. به کلیت کارم میگن حسابداری شرکت‌های پیمانکاری. در جلسه بعدی قراره که ساختار شرکت‌های پیمانکاری در قالب کدینگ حسابداری با هم دیگه ببینیم. بچه‌ها اگه از ویدیوهای حساب تیوب خوشتون میاد، میتونید ما رو در کانال یوتیوب سابسکرایب کنید، دنبال کنید تا نوتیفیکیشن ویدیوهای جدیدمون رو موبایلتون براتون بیاد. هرچند که حالا شاید یوتیوب بعضی وقتا نوتیفیکیشن هم نده، حتی اگه سابسکرایب کنین، مگر اینکه اون زنگوله هم بزنید. حالا من تو جلسات بعدی سعی می‌کنم یه بار نحوه سابسکرایب کردنم توضیح بدم، چون بعضی از دوستان شاید این مسئله رو ندونن که چجوری انجام میشه. در قسمت قبلی کدینگ شرکت‌های تولیدی رو داشتیم. در قسمت بعدی قراره که نحوه و ساختار فرآیند شرکت‌های پیمانکاری رو در قالب کدینگ حسابداری با هم دیگه داشته باشیم. قسمت بعدی رو حتما از دست ندید و همراه ما باشید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.